مجموعه مصاحبات بچوی شهر، تاریخ شفاهی شیراز، شیراز جنت تراز، این ملک سلیمان. کاری مشترک از محمد حسین دهبزرگی و نصیر فرخ‌مهر که به عنوان یک پروژه تاریخ شفاهی شیراز تهیه میشه. سری اول این مجموعه بین پاییز 1400 تا بهار 1403 فیلم برداری شده. در این مجموعه مصاحبات تلاش شده با هم قدم شدن با اهالی قدیمی شیراز، بچوی شهر، در کوچه پس کوچه های شیراز قدیم، بافت تاریخی شیراز، به درک ملموستری از فرهنگ و شرایط شیراز رسید. امید می رود با حمایت شما عزیزان از این برنامه در ماه‌ها و سال‌های آینده این مصاحبات ادامه پیدا کند. بچوی شهر، تاریخ شفاهی شیراز. بعد از کوچه باریکو محوط بزرگ میشد، خیلی بزرگ میشد. البته اون موقع خیلی بزرگ میشد، الان نگاه بکنن خیلی هم بزرگ نیست. اینجا به نظرم خیلی وسعت زیادی داشت و اینها. این کوچه ای که ملاحظه میکنید، خود تو اولش بریم با اجازهتون، خیلی داخل نمیریم که الان اشتباه نکنم هتل ایران مهر هست. هتل ایران مهر در قدیم، بریم جلو درش پایسیم. ببینید این نبود اینجا، یه اصلا اینجا نبود. خب اینجا بسته بود، حتی این هم اشتباه نکنم نبود. خب که بعداً به خاطر هتل ایران مهری رو به اصطلاح بازش کردن. این متعلق به خانواده فرصتیان بود و هنوزم فکر میکنم متعلق به خودشون باشه. خانواده فرصتیان خونهشون زمانی که ما بچه بودیم اینجا نبود، قبلا اینجا بود. بعد خونهشون رفت طرفا خونه احمد مولا، حالا بهتون میگم از سمت در واقع بغل مسجد مولا که میام داخل، یه کوچه‌ای که دو کوچه بود. محمد علی فرصتیان، جواد فرصتیان، مهدی فرصتیان و یه نوه هم داشتن، اگه اشتباه نکنم عرفان منش بود فامیلیش. و این خانواده 4 تا شهید دادن. مهدیشون در واقع یا به زبون خودمون مهدی فرصتیان رفیق جنگ داداش ما بود که زیاد میمد خونه ما. خیلی آدم خوبی بودن و یک داداشش هم تقریبا هم رده ما بود، باقر که هنوز هستش، به اصطلاح رفیق هم سن و سال ما تو رده ما. این خونه آقای قانع بود. آقای قانع در واقع قالی فروشی تو بازار داشت. باز پسرش امیرخان هم رفیق ما بود، داداش دیگه هم با داداش ما رفیق بودن. و بعد خونه روبرویی اشتباه نکنم خونه اصغر نجار بود، این درست تو ذهنم نیست. از این برم دیگه حالا که حالا در خود عمارت ایران مهر افتاده، از او بر اشتباه نکنم در اصلش. خب یه توضیح من اینجا اضافه بکنم، یعنی یه پرانتز باز بکنم که ما تو کلاممون از کلمه قدیم زیاد استفاده میکنیم، ولی صرف استفاده از کلمه قدیم اشتباه هست. یعنی ما باید حتما همراه قدیم یک نشانه بیاریم که مشخص بشه مربوط به چه سالی یا چه مقطعی میشه. مثلا فرض کنید من از شما بپرسم دروازه های شیراز در قدیم را نام ببرید. خب قدیم کدوم قدیم؟ 100 سال پیش، 200 سال پیش، 300 سال پیش فرق میکنه. بنابراین من الان وقتی میگم قدیم منظورم زمان کودکی خودمه، یعنی دهه 50 و 60 دارم میگم. قدیمی که مثلا آقا شناسا میگه و قدیمی که من میگم فرق میکنه. بنابراین این با خیلی حواسون توی قضیه
به قضیه باشه. مثلا میگیم پاپ قدیمی. پاپ قدیمی یعنی پاپ دهه 50. یا میگیم تصنیف قدیمی. تصنیف قدیمی مشخص میکنه مثلا ما دهه به فرض 30 هست. یعنی حتما با قدیم ما یه نشانه بیاریم که برامون مقطع رو مشخص بکن. خب این خونه که 2 تا درم داره میگفتنش خونه اردکونیا. اینا هم باز به اهالی اردکون بودن یا همون سپیدان که اینجا ساکن بودن. واقعا این کوچه ها و وقتا خیلی برای ما بزرگ جلوه میدادا. یه خونه خیلی در واقع که اون موقع به لحاظ معماری و کیفیتش خیلی بالا بود، این خونه بود که اون زمان که ما یه موقع خیلی به اندک میرفتیم داخلش میدیدیم به نام منزل مقارعی. یه خانواده بسیار با شخصیت، سربزیر و به نوعی گوشه‌گیر، یعنی خیلی با اهالی محل مثلا نمیجوشیدن و اینا. یه دری هم اون پشته داره که در ترددشون در واقع اون در پایینی بود. اون موقع که من رفتم داخل این خونه زمان بچه خیلی خونه خوبی بود از نظر معماریش و به اصطلاح وسعتش و اینها. مثلا خونه اعیون نشین محل ما حساب میشه. خب اینجا رو میگن بنبست سیرفی، چون دقیقاً ته این کوچه یه خونه بود قدیما منزل سیرفی بوده. بر خب زمان ما دیگه منزل سیرفی نبود، خونه صابوناتی ها بهش میگفتن. اینجا خونه آقای نجات بود. البته نجاح با هی جیمی، ولی ما نمیدونستیم، میگفتیم نجات. اینجا خونه آقای زینت بخش بود، خالی فروشی تو بازار داشتن. قبلش هم فکر کنم آقای توحیدی اینا اینجا میشنستن. اینجا یه تاقی بود. خب اینجا یه تاقی بود از بزرگتون که کسی که اینجا میشه سید حسن بود. سید حسن یه وانتی داشت، وانت 3 چرخه. یه وانتوی بود، وانت 3 چرخه مزدا. اگه اشتباه نکنم بهش میگفتن سپاچی، حالا یه همچین چیزی اسم همچین چیزی داشت. رنگش هم تقریبا قهوه‌ای روشن بود. دقیقاً آخرین تاکسی باره 3 چرخه‌ای تو شیراز که تا فکر میکنم دهه 70 هنوز استفاده میشد، تاکسی بار این مرحوم سید حسن بود. خب اینجا هم که راه بسته. یه بر می‌خواستیم سمت خونه قدیمی خودمون و سمت دخانچی و خونه عدالتی و سیرفی و اینا که بسته. حالا نمیدونم اگر نریم. بله توی کوچه از بزرگتون از زاغو میشنست که در واقع خیلی خط خوبی هم داشت. بعدش خونه ابولی بود. ابولی آدمی بود یه مقداری به نظر ما میمد آدم غیر طبیعی هست و نرمال نیست و اینا، که بچه هم متاسفانه اذیتش کردن، شعرهای برش خوندن و اینا. چی عتیق جمع میکرد. بعد روبروش خونه ما بود، بغل دست خونه ما خونه دخانچی بود که زمانی که ما در واقع اونجا میشنستیم گفتن خونه فسویا، چون که خونه دخانچی رو آقای فامیلشون میگم یادم رفت خریده بودن، فسایی بودن. بعد روبروش خونه آقا عدالتی بود، حاج ملک عدالتی، داداش او حاج صمد آقا که خونه‌شون نشونتون دادم. حاج ملک در واقع کارمند مخابرات بود. به همین دلیل اولین تلفنی که توی کوچه ما دادن به آقای عدالتی.
و هیچ کس دیگه تلفن نداشت. حالا این شماره در اختیار تمام همسایه‌ها بود، از جمله ما. من مثلا دختر عمم یکشون یزد بود، یکشون بوشهر بود، پسر عمم تهران بود. از بزرگتون نه شماره آقای عدالتی رو ما میدادیم و هر کسی که کاری داشت به ما زنگ میزد. اون آقای عدالتی بنده خدا، خانم عدالتی هم میمدن و گفتن تلفن دارید از مثلا تهران، از بوشهر، دیگه همه رو میشناختن. مثلا محمد آقا زنگ زده و ما هم مثلا یه دفعه گاهن اتفاق میفتاد 4-5 نفر با هم میرفتیم خونه آقای عدالتی یا نوبتی صحبت بکن. یادش بخیر، واقعا آدم خیلی خوبی بودن، یعنی اینقدر صفا و صمیمیت بود. از قوم و خویش الان به مراتب نزدیکتر ما بودیم با همسایه. این حموم آبوخانه. حموم آبوخان رو من دقیقا نمیدونم که آیا ارتباطی با مدرسه آبوخان داره یا نه از نظر تاریخی، چون که اون مربوط به زمان اتمامش زمان فتح علی شاه باید باشه که او آقا بابا خان به اصطلاح بارفروش مازندرانی میاد تکمیلش میکنه. البته بناش رو در واقع شالودشت زمان زندیه گذاشتن و زمان فتح علی شاه تموم میشه. نمیدونم این ارتباطی با اون داره یا نه، اما خاطرم هست که آقای سرهنگ آور که حالا اینجا احتمالاً نوشته بله در سال 53 اینجا رو مرمت کردن. قبل از 53 اینجا مخروبه بود. 10-15 سال قبل از که من به دنیا بیام مادرم تعریف میکنه که این هنوز حموم برقرار بود. میمدن اینجا، حموم بزرگ خیلی نبود، حموم خزینه‌ای بود، یعنی دوش اینجا نداشت. بعد که خراب میشه بعد چند سال سرهنگ آور میاد اینجا رو مرمت میکنه. بعد از مرمت سرهنگ آور من 2-3 بار بچه که بودم اومده بودم داخلش دیده بودم و متاسفانه سرچ هم که کردم تو اینترنت عکسی درست حسابی از اینجا ندیدم. فقط یه بار دیدم آقای کشفی اشتباه نکنم یه عکسی گذاشته بودن به نام سرای مشیر که من زیرش نوشتم این حموم آبوخانه، سرای مشیر نیست. اما تصاویر بیشتر اگه بخوام از اینجا ببینیم باید بریم فیلم آوار رو نگاه کنیم. فیلم آوار سال 1364 اینجا پر شد. اون پیش هم از هم مسیره میمدن ما میدیدیم میشد مرتب. محمد مطیع بود، مجید مظفری بود، از بزرگتون جمشید مشایخی بود و فرامرز غریبیان و اینا. یه بخشش که به اصطلاح زلزله میاد و او خونه یه بخشش قلات پر شد، یعنی یه باغی تو قلات بود، داخل ساختمون تو باغوره. اینجا فیلم برداری کردن و تو فیلم شما اگه به خود تصاویر بیشتری از حموم آبوخان ببینید باید برید فیلم آوار نگاه کنید.